امروز میخوام که با هم یکم در مورد وایت بالانس صحبت کنیم. وایت بالانس یک جنبه حیاتی عکاسیه و اون روی کل عکس تاثیر میذاره، هم روی ظاهر عکس و هم روی حس عکس. موقعی که وایت بالانس عکس ما درست نباشه، عکس ما میتونه خیلی گرم و یا خیلی سرد بشه که این میتونه کل عکسمون رو خراب کنه. اگر شما در فیکس کردن وایت بالانس توی عکستون به مشکل برخوردید، اینجا من یک روش فوق‌العاده رو بهتون آموزش میدم که شما میتونید خیلی راحت یاد بگیرید و از اون استفاده کنید و به نتیجه برسید و وایت بالانس عکس خودتون رو فیکس کنید. پس همراه من باشید. من یکی از عکسایی رو آوردم که توی استودیو جلوی بک‌گراند توسی یا خاکستری گرفتم. توی همچین عکسی ما میتونیم بیایم و به راحتی عکس خودمون رو وایت بالانسش رو درست کنیم. من میام و یک ادجاستمنت کروز میسازم و با انتخاب این قطره چکان که قسمت گره عکس ما رو مشخص میکنه روی قسمت خاکستری عکس من که میدونم بک‌گراند من در اصل خاکستری بوده کلیک میکنم. اینطوری وایت بالانسمون درست میشه. شما میتونید از پنل های توسی که مخصوص این کار درست شده توی عکسای محیط فضای باز خودتونم استفاده کنید، ولی من برای یک همچین چیزی این آموزش رو دارم درست نمی کنم. ما میریم توی عکس بعدی. ما توی این عکس که تو فضای باز گرفته شده هیچ قسمت خاکستری در عکس نمی بینیم. اول از همه میایم یک ادجاستمنت کروز درست میکنیم. من در حال حاضر با این ادجاستمنت کاری ندارم. میریم به ادجاستمنت بعدی خودمون و یک سالید کالر درست میکنیم. نگاه کنید اینجا سالید کالری که من میخوام درست کنم، این قسمت مقادیر HSP خودمو به ترتیب می نویسم 0 0 و برایتنس 50. شما میتونید از کد رنگی 80 80 80 هم استفاده کنید. این کد رنگی همون برایتنس 50 رو به ما میده و بدون هیچ رنگی. یعنی چی؟ یعنی خاکستری مطلق. خب من اوکی رو میزنم. با هم دیگه میریم تو قسمت بلند مود لایه سالید کالر ما. من توی قسمت بلند مود میام و دیفرنس رو انتخاب میکنم. دیفرنس یعنی تفاوت، درسته؟ من اینو انتخاب میکنم. ما برای چی یه همچین کاری رو انجام دادیم؟ همونطور که گفتم لایه سالید کالر ما خاکستری 50%. یعنی این لایه خاکستری مطلق ما موقعی که با خاکستری های توی عکس ما با همدیگه ترکیب میشن رنگ سیاه رو به ما میدن. یعنی من تو قسمت هایی که رنگ سیاه دارم تو این قسمت ها رنگ های خاکستری تو عکس من وجود دارن. من بعد از این کار برای اینکه راحت تر بتونیم تشخیص بدیم که کدوم قسمت عکس ما خاکستریه میایم و ادجاستمنت تریشولد رو انتخاب میکنیم. موقعی که این ادجاستمنت رو فعال کردید میرید تو قسمت پروپرتیز و این قسمت رو میارید پایین. من این رو تا جایی میارم پایین که یک سری جاهای مشکی رو به من نشون بده. این قسمت هایی که الان ما توی عکسمون داریم میبینیم جاهایی که نزدیکترین حالت رو به خاکستری مطلق داره. من میام توی کروز خودم تو ادجاستمنت کروز و دوباره همون کاری رو انجام میدم که رو عکس اولمون انجام دادیم. یعنی با این قطره چکان قسمت نقطه خاکستری خودمون میایم و یکی از این قسمت ها رو روش کلیک میکنیم. موقعی که کلیک کردید من این عکس رو میارم عقب و دوتا لایه راهنمای خودم رو حذف میکنم. همونطور که میبینید اومد و وایت بالانس عکس من رو تنظیم کرد. این حالت نزدیکترین حالت به وایت بالانس واقعیه که ما تو اون محیط داشتیم عکس میگرفتیم و به دلایلی تنظیمات دوربین درست نبوده و وایت بالانس ما اشتباه ثبت شده.
اگر از آموزش‌هایی مثل این آموزش که میایم روی چیزای جزئی عمیق میشیم و یک سری ترفندایی رو داخلش به شما آموزش میدم، دوست داشتید حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، این پستم لایک کنید و حتما واسه من کامنت بذارید، این پست رو واسه دوستای خودتون بفرستید، بذارید این آموزش ها بیشتر دیده بشه. من از این ور هم انرژی بیشتری میگیرم واسه درست کردن آموزش، همین که افراد بیشتری از این آموزش ها میتونن استفاده کنن. تا آموزش دیگه، بدرود.